أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. حمزہ کھڑا زبر آ، میم زبر ما، آما، نون زبر نا، آمانا. حمزہ کھڑا زبر آ، واو کھڑا زبر وا، آوا. حمزہ کھڑا زبر آ، نون زیر نی، آنی. یا زبر یا، آنیا. تا دو زیر تن، آنیتن. حمزہ کھڑی زیر ای، لام کھڑا زبر لا، ایلا. فا زیر فی، ایلافی. حمزہ یا زبر ای، نون زبر نا، اینا. با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، بی ہی. جیم الف مد زبر جا، حمزہ زبر آ، جا. جیم الف مد کھڑی زیر جی، حمزہ زبر آ، جی. جیم واو پیش جو، عین دو زیر عین، جوعن. خا واو زبر خو، فا دو زیر فن، خوفن. خا یا زبر خوی، را دو پیش رن، خیرن. دال کھڑا زبر دا، واو الٹا پیش وو، داوو. دال پیش دو، داوودو. زال کھڑا زبر زا، لام زیر لی، ذالی. کاف زبر کا، ذالیکا. را زبر را، ضاد واو پیش دو، رادو. شین الف مد زبر شا، حمزہ زبر آ، شاء. میم کھڑا زبر ما، لام زیر لی، مالی. کاف زیر کی، مالیکی. شین یا زبر شی، حمزہ دو زیر ان، شیئن. قا زبر قا، غین کھڑا زبر غا، طغا. قا زبر قا، غین واو زبر غو، طغوا. طغا یا زبر طغی، را دو زبر رن، طغیرن. عین الف زبر عا، دال دو زیر دن، عادن. عین زبر ع، لام کھڑا زبر لا، علا. عین یا زبر عی، نون دو پیش نن، عینن. فا یا زیر فی، ہا زیر ہی، فیہی. قاف الف زبر قا، لام زبر لا، قالا. قاف واو زبر قو، لام دو پیش لن، قولن. کاف الف زبر کا، نون زبر نا، کانا. کاف یا زبر کئی، دال دو زبر دن، کئی دن. کاف یا زبر کئی، فا زبر فا، کیفا. لام واو زبر لو، ہا دو زیر حن، لوحن. لام یا زبر لی، سین زبر سا، لیسا. میم الف زبر ما، لام دو زبر لن، مالن. نون الف زبر نا، را دو زبر رن، نارن. میم الف مد زبر ما، حمزہ دو زیر ان، مائن. واو یا زبر وی، لام دو پیش لن، ویلن.
یا واو زبر یو، میم دو زیر من، یو من. یا زبر یا، را زبر را، یا را. ہا الٹا پیش ہو، یا را ہو. حا الف زبر حا، سین زیر سی، حاسی. دال دو زیر دن، حاسدن. حا الف زبر حا، فا زیر فی، حافی. ضاد و پیش ذن، حافظن. دال الف زبر دا، فا زیر فی، دافی. قاف دو زیر قن، دافقن. شین الف زبر شا، ہا زیر ہی، شاہی. دال دو زیر دن، شاہدن. عین الف زبر عا، با زیر بی، عابی. دال دو پیش دن، عابدن. عین الف زبر عا، حمزہ زیر ای، عائی. لام دو زبر لن، عائلن. غین الف زبر غا، سین زیر سی، غاسی. قاف دو زیر قن، غاسقن. نون الف زبر نا، صاد زیر صی، ناصی. را دو زیر رن، ناصرن. واو الف زبر وا، لام زیر لی، والی. دال دو زیر دن، والدن. حمزہ زبر آ، عین واو پیش عو، اعو. ذال پیش دو، اعوذ. حمزہ زبر آ، کاف یا زیر کی، اکی. دال پیش دو، اکیدو. یا زبر یا، خا الف زبر خا، یا خا. فا پیش فو، یا خافو. یا زبر یا، دال کھڑا زبر دا، یا دا. ہا پیش ہو، یا داہو. یا پیش یو، قاف الف زبر قا، یو قا. لام پیش لو، یو قالو. تا پیش تو، را کھڑا زبر را، تو را. با دو زبر بن، تو را بن. حا زیر حی، سین الف زبر سا، حسا. با دو زبر بن، حسابن. سین پیش سو، با الف زبر با، صوبا. تا دو زبر تن، صوباتن. سین زیر سی، را الف زبر را، سیرا. جیم دو زبر جن، سراجن. سین زبر سا، لام کھڑا زبر لا، سالا. میم دو پیش من، سلامن. شین زیر شی، دال الف زبر دا، شیدا. دال دو زبر دن، شیدادن. شین زبر شا، را الف زبر را، شارا. با دو زبر بن، شرابن. صاد زبر صا، واو الف زبر وا، صوا. با دو زبر بن، صوابن. طا زبر طا، عین الف زبر عا، طاعا. میم دو زیر من، طعامن. عین زبر ع، ذال الف زبر ذا، عذا. با دو پیش بن، عذابن. عین زبر ع، طا الف زبر طا، عطا. حمزہ دو زبر ان، عطاءن.
غین پیش غو سا الف مد زبر سا غوثا حمزہ دو زبر ان غوثاء کاف زیر کی تا کھڑا زبر تا کیتا با دو زبر بن کتابن کاف زیر کی را الف زبر را کی را میم دو زبر من کرامن لام زیر لی با الف زبر با لیبا سین دو زبر سن لباسن لام زیر لی سین الف زبر سا لیسا نون دو زبر نن لسانن میم زبر ما حمزہ کھڑا زبر آ ما آ با دو زبر بن ما آبن میم زبر ما تا الف زبر تا ما تا عین دو زبر عن متاعن میم پیش مو قا الف زبر قا مطقا عین دو زیر عن مطاعن میم زبر ما عین الف زبر عا معا شین دو زبر شن معاشن میم زبر ما فا الف زبر فا ما فا زا دو زبر زن مفازن میم زیر می ہا کھڑا زبر ہا می ہا دال دو زبر دن میہادن نون زبر نا با الف زبر با نبا تا دو زبر تن نباتن واو زیر وی فا الف زبر فا وفا قاف دو زبر قن وفاقن سا پیش سو با واو پیش بو ثبو را دو زبر رن ثبورن را زبر را سین واو پیش سو راسو لام دو زیر لن رسولن شین پیش شو ہا واو پیش ہو شوہو دال دو پیش دن شہودن قاف پیش قو عین واو پیش عو قوعو دال دو پیش دن قعودن واو پیش وو جیم واو پیش جو وجو ہا دو پیش ہن وجوہن حمزہ زبر آ سا یا زیر سی اسی میم دو زیر من اسیمن حمزہ زبر آ لام یا زیر لی علی میم دو زیر من علیمن با زبر با صاد یا زیر سی بصی را دو زبر رن بصیرن خا زبر خا با یا زیر بی خوابی را دو زبر رن خبیرن را زبر را حا یا زیر حی راحی قاف دو زیر قن رحیقن شین زبر شا ہا یا زیر ہی شاہی دال دو پیش دن شہیدن عین زبر ع ضا یا زیر زی عظی میم دو زیر من عظیمن قاف زبر قا را یا زیر ری قاری با دو زبر بن قریبن کاف زبر کا را یا زیر ری کری میم دو زیر من کریمن میم زبر ما جیم یا زیر جی مجی دال دو پیش دن مجیدن
میم پیش مو، حا یا زیر حی، موحی، قاد و پیش قن، محیط قن، نون زبر نا، عین یا زیر عی، ناعی، میم دو زیر من، نعیم، یا زبر یا، تا یا زیر تی، یتی، میم دو زبر من، یتیمن، یا زبر یا، سین یا زیر سی، یسی، را دو زبر رن، یسیرن، را پیش رو، واو یا زبر وی، رووی، دال دو زبر دن، رویدن، قاف پیش قو، را یا زبر ری، ری، شین دو زیر شن، قریشن، عین یا زیر عی، شین زبر شا، عیشہ، تا دو زیر تن، عیشتن، حمزہ لام زبر ال، میم واو زبر مو، المو، حمزہ الٹا پیش او، المو، دال زبر دا، الموعودہ، تا پیش تو، الموعودۃ، میم واو زبر مو، طاد واو پیش دو، مودو، عین زبر ع، موضوع، تا دو پیش تن، موضوعۃ، میم زبر ما، واو الف زبر وا، موا، زا یا زیر زی، موازی، نون پیش نو، موازین، ہا الٹا پیش ہو، موازینہ، یا واو زبر یو، میم زبر ما، یوم، حمزہ زیر ای، یومئی، زال دو زیر زن، یومئذن،